درود و مهر بر تو همراه عزیز. امیدوارم که حالت خوب باشه، لبت خندون باشه، دلت شاد باشه و یک مهارتی رو بلد باشی تحت عنوان در لحظه زندگی کردن. خودم فکر نکن خیلی نسبت بهش وارد هستم، ولی میتونم دعا کنم. از خدا میخوام که به هممون یاد بده، به هممون، یعنی ما رو تو اون مسیر قرار بده، ما رو کمک کنه که بتونیم تو لحظه زندگی کنیم. وقتی که انسان توانایی اینو داشته باشه که در لحظه زندگی کنه، دیگه خیلی قرار نیست اون موقع ما رنج بکشیم. رنج نه این که حالا مثلا بار سختی رو دوشمون باشه. ذهن میتونه کارهایی رو بکنه که فکرشو نمیتونیم بکنیم. میتونه بره تو گذشته و حال الان من و تو رو خراب کنه، میتونه بره تو آینده و الان من و تو رو بخواد مضطرب کنه و استرس در من و تو به وجود بیاره. از خدا میخوام کمک کنه بتونیم تو لحظه زندگی کنیم، تو لحظه پذیرش شرایط، اتفاقات و حال خوب رو داشته باشیم. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که تمرکز کنی، تجسم کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. خب اگر آماده ای بریم سراغ پیام امروز تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ چه نشونه‌ای برامون داره، چه پیامی داره. دنبال چیز خیلی عجیب و غریبی نیستیم، دنبال پیشگویی کردن نیستیم، دنبال پیام هستیم، دنبال این که چیزی رو ببینیم، بشنویم، سر راه اون قرار بگیره که بتونیم راحت‌تر، پر امیدتر، با انرژی بیشتر مسیر بازی زندگی رو ادامه بدیم. غزل 421 از لسان غیب حافظ شیرازی. در سرای مغان رفته بود و آب زده، نشسته پیر و صلایی به شیخ و شاب زده. سبوکشان همه در بندگیش بسته کمر، ولی ز ترک کله چتر بر سحاب زده. شعاع جام و قدح نور ماه پوشیده، عذار مغبچگان راه آفتاب زده. عروس بخت در آن حجله با هزاران ناز، شکسته کسمه و برگ گل گلاب زده. گرفته ساغر عشرت فرشته رحمت، ز جرعه بر رخ حور و پری گلاب زده. ز شور و عربده شاهدان شیرین کار، شکر شکسته سمن ریخته رباب زده. سلام کردم و با من به روی خندان گفت، که ای خمار کش مفلس شراب زده. که این کند که تو کردی به ضعف همت و رای، ز گنج خانه شده خیمه و بر خراب زده. وصال دولت بیدار ترسمت ندهند، که خفته ای تو در آغوش بخت خواب زده. بیا به میکده حافظ که بر تو عرضه کنم، هزار صف ز دعاهای مستجاب زده. فلک جنیبه کش شاه نصرالدین است، بیا ببین ملکش دست در رکاب زده. خرد که ملهم غیب است بهر کسب شرف، ز بام عرش صدش بوسه بر جناب زده. غزل 421 حافظ در سفر تبعید به یزد سروده شده و اولین غزلیه که حافظ در شهر یزد اونو سروده. حافظ توی بیت اول میگه در سرای مغان رفته بود و آب زده، نشسته پیر و صلایی به شیخ و شاب زده.
میگه به در میخونه رفتم که حسابی آب و جارو شده بود، همه چیز تر و تمیز بود. حافظ داره یک فضایی رو تصور میکنه، یک شرایط جدیدی رو داره به تصویر میکشه که صحبت از رهایی و توصیف یک شروع دوباره است. توی بیت بعدشه که میگه همه یه جوری بی قید خودشونو وقف پیر اون میکده کرده بودن و آماده بودن که ازش پیروی کنن. میگه ولی خب همین آدم هایی که به ظاهر خاکی و سادن انقدر والا مقام بودن که حتی کلاه هم روی سرشون دیگه وزنش احساس نمیشد و انگار تو یک شرایط خاص روحانی قرار دارن. شعاع جام و قدح نور ماه پوشیده، ازار یک مغ بچگان راه آفتاب زده. میگه انقدر این جام و قدح و شرابا میدرخشیدن که نور ماه هم جلوشون گم شده بود. یعنی برق شراب و اون حال و هوا اونقدر قوی بود که حتی نور ماه هم دیگه به چشم نمی اومد. میگه صورت اون ساقیا میدرخشید، انگار دارن جلوی نور خورشید رو دارن میگیرن. و حافظ داره یک تصویری رو تخیل میکنه، تجسم میکنه برای تو که میگه همه چهره و مجموع اون حال و هوای اونجا مجلس و روحانی و عجیب غریب و جذاب کرده بود. عروس بخت در آن حجله با هزاران ناز، شکسته کسمه او بر برگ گل گلاب زده. حافظ میگه خوشبختی و بخت نیک مثل یک عروس با ناز و کرشمه وارد صحنه میشه. یعنی زمونه باهاش داره راه میاد و انگار اوضاع داره روی خوش بهش نشون میده. شکستن کسمه یعنی کنار گذاشتن پرده و اون حجاب عروس. میگه این شرایط یک خوشبختی رو داره به من نوید میده. بعد میگه برگ گل رو هم با گلاب خوشبو کرده بود، یعنی فضا پر از شادمانی و لطافت شده. خلاصه این که این بیت میگه یک دوره خوب و پر برکت پیش روز. اینو به فعال نیک میگیرم برای توی که الان داری میشنویش. گرفته ساغر اشرت فرشته رحمت، ز جرعه بر رخ حور و پری گلاب زده. میگه حتی فرشته رحمت هم توی این جمع شاده. یعنی این شادی حال خوشش زمینی نیست، آسمونیه. اونقدر فضا پر از احساس و حالت نورانیه که انگار جرعه می به صورت حوریان و پریاهای آسمون هم یک گلابی زده و لطافت دیگه به اوج رسیده. لحظه ای که حالت خوبه، لحظه ای که حس میکنی همه چی باب میلته، لحظه ای که هیچ درد و مشکلی توی زندگیت نیست، یک حالت خاصه دیگه. چنین چیزی رو حافظ در اون لحظه داره تداعی میکنه. پیام کلی این غزل اینه که میگه الان وقت لذت بردن، وقت رهاییه، وقت آزادیه، وقت در قید و بند نبودن هاست. حافظ با زبان خودش میگه بعضی وقتا لازم نیست خیلی سخت بگیریم که چیزی رو به دست بیاریم که لذتش رو ببریم. میگه بعضی موقع باید رها کنیم تا حال خوبی داشته باشیم. بالون رو دیدی داره تو آسمون پرواز میکنه، یه چند تا کیسه شن معمولاً بهش بسته شده. زمانی که اون کیسه شن رو رها میکنه، این بالون فرصت اینو پیدا میکنه که تو اوج آسمون بره و نقطه بشه. و این رهایی و در قید و بند نبودن ها همون هاییه که اینجا حافظ داره بهش اشاره میکنه. میگه لازم نیست دائم حساب و کتاب کنیم یا دل به غم و فکر ببندیم. پیغامش اینه که زندگی کوتاهه و خوشی‌ها و فرصت‌های شیرین پیش رومونه. باید ازشون استفاده کنیم. به دل و
حال خودمون گوش بدیم و اجازه بدیم شادی ها و تجربیات ناب وارد زندگیمون بشه. من و تو باید این اجازه رو بدیم. دیدی وقتی که میخواد مهمون برات بیاد شروع میکنه به آب و جارو کردن، چیزی که حافظ توی بیت اول گفت، به مهیا کردن، همه جا رو گردگیری میکنی، دستی به سر و گوش خونه میکشی، بعضی چیزا رو جاشو سر جاش میذاری، مرتب میکنی و آماده پذیرایی میشی. میگی ذهن من و تو و افکار من و تو، احساسات من و تو هم نیاز به چنین گردگیری داره. تو نمیتونی وقتی 1000 تا مشکل و دغدغه و موضوع برای وابستگی داری بخوای همراهش معجزه رو هم ببینی. میگه قطع وابستگی کن، داستانها رو بذار کنار، دغدغه ها رو بذار کنار، معجزه خودش وارد زندگیت میشه. قرار نیست خیلی اتفاق عجیب و غریبی بیرون رخ بده که یک لحظه من و تو بگیم آخیش دیگه همه چی خوب شده. میگه نه، میگه این معجزه درونیه. تو صحبت کدوم بزرگ، صحبت کدوم آدم موفق رو شنیدی که بگی یک دفعه تو یک روز دیدم همه چی تغییر کرده؟ اگر به صحبت هر کدومشون گوش بدی، اگه مطالعه کنی، تحقیق کنی، همشون از یک مسیر صحبت میکنن، همشون از یک روزی حرف میزنن که داشتن کارهایی رو هر چند کوچیک ولی در دراز مدت و با صبر انجام میدادن. حافظ پیامش امروز برای من و تو همینه. این غزل به من و تو میخواد یاد بده که زندگی پر از لحظه های ساده و زیباست. گاهی یه نگاه، یه اتفاق یا یک حضور صمیمی میتونه حال دل آدم رو تازه کنه. یادمون میاره که لازم نیست همیشه دنبال کار بزرگ باشیم یا سختگیری کنیم. گاهی لذت بردن از لحظه و کنار هم بودن خودش ارزشمنده. میتونه نور امید رو در دل من و تو زنده کنه، میتونه مسیر رو برامون روشن کنه. پس کمی دل باز کن، به لحظه ها گوش بده و بذار شادی و آرامش خودش وارد زندگیت بشه. همین تجربه های ساده میتونه مسیرت رو روشن و پر انرژی کنه. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. امیدوارم حال دلت خوب شده باشه و یک انرژی مثبت از این لحظه برده باشی. وقتی از ته دل بخندی، وقتی هر چیزی رو به خودت نگیری، وقتی سپاسگزار اون چه که هست باشی، وقتی که برای شاد بودن نیاز به بهانه نداشته باشی، اون زمانیه که واقعا داری زندگی میکنی. بازی زندگی بازی بومرنگ هاست. اندیشه ها، کردار و سخنان ما دیر یا زود با دقت شگفت‌آوری به سمتمون برمیگرده. وقتی آدم بتونه بدون هیچ دلهره‌ای آرزو کنه، هر آرزویی بیدرنگ برآورده میشه. پوینده باشی و پایدار.